نتیجه این رعایت کردن اخلاقیات میشه که خدا تو همین دنیا برای این عالم شیعه از بهشت غذا میفرسته. امام صادق علیه السلام در مورد مقام عالمای دینی میفرمان ملائکه بالهای خودشونو برای طالب علم پهن میکنن و موجودات زمین و آسمون حتی ماهیای دریا برای عالم استغفار میکنن. فضیلت عالم نسبت به عابد مثل ماه شب 14 نسبت به بقیه ستاره هاست. ان العلماء ورثة الانبیاء، دانشمندان وارثان انبیای الهی هستند. تو این ویدیو از مجموعه داستان خوبانم میخوایم دوباره بریم پای درس مرحوم ملا محمد مهدی نراقی. اون زمانی که ملا محمد مهدی نراقی تو ایران زندگی میکرد یک کتابی رو نوشت به اسم جامع السعادات، 3 جلد عربی در مورد اخلاقیات. اون کتاب معراج السعاده‌ای که احتمالاً همتون اسمش رو شنیدید پسر ایشون ملا احمد نراقی نوشته. این کتاب جامع السعادات که چاپ شد یه نسخه‌اش رسید نجف دست سید بحرالعلوم. گفتن آقا این کتاب تازه چاپ شده، ببینید چجوریه. سید بحرالعلوم هم کتابو گرفت، یه چند دقیقه مطالعه کرد، گفت باریکالله عجب کتابیه، خدا به نویسندش خیر بده. هی ورق میزد کتاب جامع السعادات رو تعریف میکرد، میگفت بسیار کتاب ارزنده و عالیه. هی دعا میکرد سید بحرالعلوم برای نویسندش نراقی. میگفت این کتاب بین شیعه جاش خالی بود. یه چند وقتی گذشت اتفاقا مرحوم نراقی برای زیارت عتبات و کربلا وارد عراق شد. وقتی که نجف بودن خب اسم مرحوم نراقی رو علما و متدینین شنیده بودن، برای همین به دیدنش میرفتن. خونه مرحوم نراقی شلوغ شده بود، علما میرفتن و میومدن. به سید بحرالعلوم هم گفتن آقا نراقی اومده نجف، میخواید برید به دیدنش؟ سید بحرالعلوم گفت نه. این استقبال از مرحوم نراقی تموم شد، حالا محمد مهدی نراقی وقتشه که بره دیدار علما و به خونه علما سر بزنه. مرحوم نراقی رفت همه علمای نجف رو سر زد و اطرافیانش گفت امروز میریم ملاقات سید بحرالعلوم. گفتن آقا سید بحرالعلوم اصلا به دیدن شما نیومده، با اینکه خبر داره شما چند وقت نجفی. مرحوم نراقی جواب داد باشه، بحرالعلوم آقاست، ما میریم به دیدنش. بلند شد رفت دیدن سید بحرالعلوم. سید بحرالعلوم داشت تو اتاق با طلبه ها بحث علمی میکردن. نراقی وارد شد، یه سلامی کرد، رفت یه گوشه مجلس نشست. سید بحرالعلوم تا حالا مرحوم نراقی رو چهره به چهره ندیده بود، برای همین یه جواب سلام معمولی داد. اما اومدن دم گوشش گفتن آقا نراقی که میگن ایشونه. سید بحرالعلوم گفتن خب باشه. گفتن آقا همون نراقی که انقدر از کتابش تعریف میکردی، میگفتی جای این کتاب تو شیعه خالی بوده؟ بحرالعلوم گفت باشه، تحویل نگرفت. یه ساعتی نراقی تو خونه بحرالعلوم بود، بعدش هم همونطور بلند شد و رفت. تا اینجا رو اگه دوست داشتین لطفاً ویدیو رو لایک بکنید که خیلی حمایت بزرگیه. اگرم تازه وارد کانالمون شدین و به داستان علما علاقه‌مندین، حتما کانال رو سابسکرایب کنید تا ویدیوهای بعدی رو از دست ندید. مرحوم نراقی چند وقتی عراق بود، کربلا و سامرا رفت زیارتاشو انجام داد. بازم سید بحرالعلوم به زیارتش نیومد. مرحوم نراقی به اطرافیانش تو نجف گفت ما تا وقتی که نجفیم حیفه به دیدن سید بحرالعلوم نریم، پاشین برین دیدن علامه بحرالعلوم. پا شدن دوباره اومدن خونه بحرالعلوم. این دفعه دیگه چهره به چهره همدیگر رو دیده بودن، میشناختن. اما سید بحرالعلوم این دفعه از دفعه قبل سردتر برخورد کرد. فقط یه جواب سلام واجب داد. مرحوم نراقی هم یه گوشه اتاق نشست. اطرافیان مرحوم نراقی احساس کردن که دیگه داره به ایشون اهانت میشه. این جور برخورد کردن با یه عالم بزرگی مثل نراقی و تحویل نگرفتنش اهانته. یه مقدار خونه بحرالعلوم نشستن، مجلس هم یخ. بعد بلند شدن و اومدن بیرون. گذشت تا اینکه آخرین روزی بود که مرحوم نراقی تو نجف بود. بارشو بسته بود که برگرده ایران. زیارت‌های وداعشو انجام داد. به اطرافیانش گفت حیفه تا نجفیم یه بار دیگه دیدار سید بحرالعلوم نریم. داریم میریم ایران، دیگه نمیتونیم این عالم بزرگ رو ببینیم. بهش گفتن آقا 2 بار رفتی اونجوری با شما برخورد کردن، دیدارتون هم یه بار نیومدن. نراقی گفت نه، بحرالعلوم آقاست، ما میریم به دیدنش. به سید بحرالعلوم خبر دادن که آقا نراقی داره میاد شما رو ببینه. وقتی که سید این رو شنید با پای برهنه بدون عمامه دوید تو کوچه استقبال مرحوم نراقی. وقتی که نراقی اومد بغلش کرد، بوسیدش، دستشو گرفت تو اتاق، بالای مجلس اونو نشوند، خودش 2 زانو جلوی نراقی نشست. گفت آقا یعنی تو، من میخواستم امتحانت کنم ببینم اون کتاب اخلاق به اون زیبایی رو که نوشتی خودت هم عمل کردی یا نه. شما تو اون کتابت نوشته بودی مؤمن باید نسبت به برادر مؤمنش عفو و گذشت داشته باشه. میخواستم ببینم خودت هم گذشت داری؟
تو اون کتاب نوشته بودی مؤمن باید حسن ظن نسبت به برادر مؤمنش داشته باشه و کارای اونو توجیه کنه. میخواستم ببینم خودت هم عمل میکنی. یه ساعتی سید بحرالعلوم از صحبت‌های مرحوم نراقی استفاده کرد. وقتی هم که ایشون میخواست بره، بازم با پای برهنه ایشون رو تا بیرون کوچه همراهی و بدرقه کرد. نتیجه این ادب ویژه مرحوم نراقی و رعایت کردن اخلاق دینی و اسلامی میدونید چی میشه؟ این عالم با عمل کردن به اخلاق اسلامی و با سفارش‌های اهل بیت علیهم السلام به جایی میرسه که خدا تو همین دنیا براش قضای بهشتی میفرسته، که پیشنهاد میکنم داستان جذاب این مکاشفه مرحوم نراقی رو از دست ندین و از اینجا تماشا کنید. یک نفر مانده از این قوم که برمیگردد. یا علی مدد.